بسم الله الرحمن الرحیم. د اسم لیکچر دویمه ویډیو ته بیا خراغلاست. لکه څنګه چې موږ د دې لیکچر د لسم لیکچر په اول ویډیو کې نسټیټیو سټرکچر باندې خبرې وکړې، ولې د دې لیکچر دویمه موضوع چې زموږ وا هغه لاجیکل اپریټرز، لاجیکل بولیان اپریټرز او د هغه څخه مختلف ایکسپریشن جوړول سو. فرست اف all د کوم لیکچر یا کوم درس چې مونږ د اپریټرز ویلو، په هغه کې مونږ اپریټرز په څو کټګوریز کې ډیوایډ کړیو ویشلی مو. د جمع اپریتورها را به چند کاتگوری که طبقه بندی کرده بودیم، عبارت از ارثمتیک اپریتورها بودن، اساینمنت اپریتورها بودن، اینکریمنت دیکریمنت اپریتورها بودن، کامپاوند اساینمنت اپریتورها بودن، به همین ترتیب ریلیشنال اپریتورها بودن یا کمپریزن اپریتورها، و یک کاتگوری دیگه که داشت عبارت از لاجیکال اپریتورها بودن. لاجیکال اپریتورها را ما شکلش یا سمبولش اگرچه اوجا بلد شده بودیم و خوانده بودیم، ولی کاری اصلیش که از ایجا در داخل دیسیژن میکینگ، در داخل کندیشن ها یا در داخل اف استیتمنت هاست. این اپریتورها برای چی استفاده میشه و چرا ما چی به چی شکل استفاده میکنه؟ First of all, logical or Boolean operators enable you to combine logical expressions. توسط از این ما میتونیم لاجیکل اکسپرشن ها را کمباین کنیم، یک جای کنیم، ما با یک نتیجه واحد برسیم. لاجیکل اکسپرشن چی است و چطور را ما کمباین میکنیم؟ Before that کدام لاجیکل اپریتور را ما داریم؟ What you can see here, this is a logical operator. این اپریتور است. double ampersand sign یا میتونه single ampersand sign هم باشه، یکی یا دوتایش. این را ما میگیم لاجیکل اند اپریتر نامش است. نامی ازی چی است؟ اند اپریتر یا لاجیکل اند اپریتر. با می شکل دو تا بار که شما دیده میتونین، این را میگیم بار. این یکی هم بوده میتونه یک بار. این را ما میگیم لاجیکل آر اپریتر. و دیگه اکسکلمیشن مارک که شما میبینین ندایه واری، این را در پروگرامینگ ما میگیم لاجیکل نات اپریتر. و این را انشالله شما دیدین در ریلیشنال اپریتور ما دیده بودیم، نه مساوی قسم نوشته میکردیم، نات مساوی قسم نوشته میکردیم. ولی او کی بود؟ ریلیشنال اپریتور بود، کمپریزن. ای کی است؟ اینجا ریلیشنال اپریتور نیست. ای چی است؟ ای یک لاجیکال اپریتور است. درست است؟ و ای با می شکل استفاده میشه. دیگه گپ، ای را ما چی وقت سنگل استفاده میکنیم و چی وقت دبل؟ اردویشان هم یک کار میکنه. اردویش مفهومش اند است. یک تایی هم استفاده کرده میتونیم و دو تاییم. این را انشالله داخل همی لیکچر گپ میزنیم. با می ترتیب ای بار کی است؟ یک تایی میتونه استفاده شو و دو تایی میتونه استفاده شو. اردویش مفهومش هم یکی است. این را ما لاجیکل آر میگیم، کارش هم یک رقم است. در آخر لیکچر درباره از انشالله گپ خواهیم زد. دوم گپی که این دو تا که هستند یا باینری هستند، یعنی این یک درست است لاجیکل اپریتر است، ولی کدام نوع لاجیکل؟ باینری است. با می ترتیب آر که است یک باینری لاجیکل اپریتر است، ولی نات که است ای یونری است. شما فکرتان اگه باشه ما کل اپریتورها را در عموم اپریتورها را ما به دو طبقه بندی کرده بودیم. یکیش گفته بودیم که اپریتورها یا باینری می باشن و یا یونری می باشن. باینری کدام اپریتورها را گفته بودیم؟ او اپریتورهایی که هر دو طرفش آپرنت وجود داشته می باشه. مثلا اگر اینجا آمده ما بگویم جمع، وقتی که هر دو طرف آپرنت داشته باشه این را ما باینری اپریتر میگیم. مثلا 10 جمع 5 این میشه یک باینری اپریتر. و یونری اپریتری که تنها یک طرفش آپرنت وجود داشته باشه. مثلا اگر من نوشته میکنم منفی 5، در این حالتی منفی کی است؟ یک یونری اپریتر است، تنها یک آپرنت داره. با این شکل این اپریترهای لاجیکل که هستند یا هم دو تایش باینری هستند. اند یک باینری اپریتر است، آر یک باینری است و نات کی است؟ یک یونری اپریتر. با چی معنا؟ اینجا شما اگر اگزامپلش ببینین، اینجا ببینین یک اند اپریتر استفاده شده و این اند اپریتر هر دو طرفش آپرنت داره. یک آپرنت است، این دیگه آپرنت است. این از این خاطر میگیم باینری اپریتر. با می شکل آرام میتونه استفاده شود. ولی نات کی است؟ این تنها و تنها با یک اکسپرشن استفاده میشه. این هر دو طرف آپرنت نمی داشته باشه. وقتی که انشالله برزی رسیدیم باز میخوانیم. مثلا من نوشته میکنم که not A is greater than B.
به شکل A از B کدک بزرگ نیست. اینجا ببینین این نات که است تنها یک طرفش آپرنت داره، این طرفش کدام آپرنت نداره. این را از این خاطر میگیم یونری آپریتر. خب در این گپا انشاءالله بعداً گپ میزنیم. آلی فقط بیاین ببینیم که ما لاجیکال آپریترهایی که داریم کلشان سی آپریتر است. کلشان سی لاجیکال آپریتر است. and or و not. حالا یکی یکیش میبینیم و میخوانیم که چی کار میکنه و در کجا استفاده میشه. First of all there is not, but I'll leave it to the last. not په آخر کې وایو، اول رازو end operator ده. end operator چې دای سمبل ده او مونږ ورته نوم اخلو هغه end ده. څنګه چې نوم end ده همدغه سي کارم end ده. end ته مونږ په پښتو کې څه وایو؟ او. په دری کې ورته څه وایو؟ و. قسمه که در دری را ما و میگیم نه و ای را او میگیم در پختو. همی رقم کارش هم است. یعنی چی؟ یعنی مثلا وقتی که ما میخوایم که دو گپ بزنم و میخوایم که هر دو گپ درست باشه، باز در بینش از و استفاده میکنم یا در پشتو از او استفاده میکنیم. مثلا ما اگر بگویم که let's just say احمد بچه است و احمد مثلا محصل است. به این شکل دو تا جمله است، نه دو تا استیتمنت است. استیتمنت اول احمد یک بچه است، استیتمنت دوم احمد یک محصل است. ما میخوایم این دو را کامباین کنم، یک جای کنم. ما چی استفاده کردم؟ از یک آپریتر و نتیجه از این جمله را ببینین. ما میگم احمد بچه است، اول گپ، و احمد محصل است، دوم گپ. فرضاً اگر ما بخوایم که نتیجه از این را بگیرم که آیا این مکمل جمله، هر دو جمله مکمل درست است یا غلط است، ما چی میکنیم؟ اول باید گپ اول درست باشه. احمد بچه است، درست. احمد محصل است، درست. حالا اگر ما بگیم احمد بچه است و احمد محصل است، هر دو گپ درست، نتیجه از این هم درست. این را ما میگیم لاجیکل end آپریتر، قسمی که ما دری و داریم. یا مثلا زویم چې احمد let's just say محصل ده او احمد لایق ده. اوس وګورئ دوه جملې دي. اوله جمله احمد محصل ده، دویمه جمله احمد لایق ده. دا دواړه ما د دې آپریټر په واسطه باندې یو ځای کړي دي، کمباین کړي دي. اوس د دې لپاره چې د دې ټول سټیټمنټ نتیجه زه ترلاسه کړم، اول باید چې اوله جمله صحیح وي، بیا باید دویمه. که زه احمد محصل ده دا ټرو شو، احمد لایق ده دا ټرو شو. زه احمد محصل ده او احمد لایق ده، نو د دې ټول جملې نتیجه ټرو شو. د دغه حالاتو د لپاره کله چې مونږه دوه لاجیکل ایکسپریشنز سره کمباین کوو، مونږ د آپریټر نه چې استفاده کوو هغه end آپریټر ده. مثلا اگر فرضاً ما یک اکسپریشن داشته باشم، اکسپریشن اول و یک اکسپریشن دوم داشته باشم، ما میخوایم این دو را کمباین کنم، باز ما میتونم به این شکل کمباین کنم که اکسپریشن اول and اکسپریشن دوم و نتیجه گیری از این طور میکنیم. این باز حالتهای خود داره. فرضاً اگر ما بگویم اکسپریشن اول، امیجا نوشته میکنم که فرضاً احمد محصل ده. اکسپریشن دوم است، فور اگزامپل احمد لایق ده. آلیجا نوشته میکنم کامبینیشنشه که احمد محصل ده او احمد لایق ده. آلی کامبینیشنی ازی شد نه؟ اکسپریشن اول and اکسپریشن دوم. احمد محصل ده and ایجاز بجای او ما علامه end نوشتم and احمد لایق ده، یعنی که اردویشان ایجا کامبین شدن. آلی اگر گپ اول درست باشه که ما بگویم احمد محصل ده yes true و گپ دوم هم درست باشه احمد لایق ده yes true، احمد محصل هم ده احمد لایق هم ده، باز این اکسپریشن چی میشه که احمد محصل ده and احمد لایق ده، ای هم میشه true. به خاطر که این end آپریتر چی وقت برای ما true میگه؟ وقتی که هر دو طرف آپرندش برش true بگویه، یعنی که اکسپریشن اول هم true شد، اکسپریشن دوم هم true شد، and میبینه
طرف دست چپش هم ترو است، طرف دست راست هم هر دو که ترو شد نتیجه میشه ترو. ولی اگر حالت باشه که احمد بگیم که احمد محصل ده ترو ولی احمد لایق ده فالس، احمد محصل ده خو احمد لایق نده، اینجا ما گفتم میتونم نتیجه چی شد؟ این جمله را اگه میبینم احمد محصل ده این احمد لایق ده فالس، به خاطر که یکی از این فالس است. اولش ترو شد که محصل ده ولی دومش فالس شد لایق نیست، به این خاطر نتیجه چی شد؟ این جمله مکمل درست نمیشه، یک بخشش غلط شد. با می ترتیب اگر بخش اول غلط باشه که ما بگیم احمد محصل ده فالس نده، باز بگیم احمد لایق ده میگه ترو ده، نتیجه چی میشه؟ فالس. به خاطر که وقتی که من میگم احمد محصل است و احمد لایق است، این جمله در کل درست نیست، به خاطر که بخش اولش غلط است. اولو محصل نیست، لایق شاید باشه، لایق است ولی محصل نیست، بازی جمله درست نمیشه که احمد لایق است و احمد محصل است، این میشه فالس. با این ترتیب اگر دو فالس باشه که ما بگیم احمد محصل ده نو، احمد لایق ده فالس، نه محصل است نه لایق است، نتیجه چی میشه؟ فالس. اگر این جمله را ما میگم احمد محصل است و احمد لایق است، فالس، نه محصل است و او نه لایق است. یعنی که اند اپراتور تنها و تنها در یک حالت برای ما ترو میگه. او کدام حالت است؟ که وقتی که اکسپرشن اولش هم ترو باشه و اکسپرشن دومش هم ترو باشه، این نتیجه را برای ما ترو میگه. دیگه در هر حالت دیگه اگر شما متوجه شوین براتان فالس میگه. اگر اکسپرشن اول ترو باشه و دوم فالس باشه بازم گپ غلط است. اگر دوم اول فالس باشه دوم ترو باشه بازم غلط است. اگر دو غلط باشه بازم غلط است. تنها در یک حالتی صحیح است. کدام حالت است؟ که هر دو گپ درست باشه. مثلا اینجا اگر ما بیایم ببینیم یک اکسپرشن است، اکسپرشن اول یک گپ دیگه، لاجیکال اپراتورها and or not کلشان آپرنتایشان بولیان ویلیو باید باشه. برازی خوب متوجه باشه. یعنی کل لاجیکال اپراتورها را که ما خواندیم پیشتر عرصهشان آپرنتایشان باید که بولیان ویلیو باشه یا اکسپرشن هایی که نتیجهش بولیان ویلیو میشه. مختار که هر اپراتور از خود یک مخصوص ست آف اپرنتها را داره می باشند که بالای کدام اپرنتای کار میکنه. لاجیکال اپراتورها کلشان اپریشن بالای بولیان ویلیو میکنه. به خاطر ما اینجا لاجیکال بولیان اپراتور نوشته میکنیم، یعنی که هر دو طرف اپرنتایش که هستن باید که بولیان ویلیو باشه و یا اگر بولیان نباشه اکسپرشن لاجیکال باشه که نتیجه از او داخل بولیان میشه. قسمی که اینجا میبینین یک بولیان ویلیو نیست ولی یک لاجیکال یک ریلیشنل اکسپرشن است که این حل میشه با یک بولیان ویلیو. یعنی اگر حل کنیم a مساوی b است یا میگه ترو یا میگه فالس، اگر حل میکنیم b مساوی c است یا میگه ترو یا میگه فالس و در وسطش ما اند استفاده کردیم. یعنی که ای آپرند بالای ای بولیان ویلیو کار میکنه. ترو این ترو ما یاد گرفتیم در تروت تیبلش چی میشه؟ ترو. قسمی که اینجا ما دیدیم وقتی که هر دو طرف یا هر دو اکسپرشن یک اند اپراتور ترو باشه، ترو این ترو نتیجه میشه و ترو. به این شکل اینجا شما ببینید اینجا یک اند اپراتور استفاده شده. اپرنت اولش یک اکسپرشن است. 14 بزرگ یا مساوی به 5 است. جواب ازی چیست؟ 14 بزرگ از 5 است. ترو. یعنی که طرف دست راستش ترو شد. باز طرف دست چپش یک اکسپرشن است. میگه A کاراکتر A کوچک از کاراکتر B است. این چی میشه؟ ترو. چرا؟ به خاطر که ما خوانده بودیم اگر فکرتان باشه A از خود یک آسکی کد داره و B از خود یک آسکی کد داره. آسکی کد A از آسکی کد B کده کوچکتر است، B بزرگتر است، از این خاطر ای هم میشه ترو. این را فرض کنید که باشه 65 و ای باشه 66. کد ازی 65 و کد ازی 66. این مقایسه که می 65 کوچک از 66 است میگه ترو. ولی در وسطش ما چی را استفاده کردیم؟ لاجیکال اند اپراتور. این میگه ترو اند ترو. نتیجه چی میشه؟ ترو میشه. چرا که اینجا ببینین وقتی که ما یک این تروت تیبلش است بنابر ازی لاجیکال اپراتور اند اپراتور کار خود میکنه. طرف دست راست اگر ترو باشه و طرف دست چپش نتیجه چی میشه؟ ترو. به شکلی را ببینین. این میگه 24 بزرگ یا مساوی 35 است. 24 از 35 بزرگ است. فالس. این غلط است. اند A کوچک از B است. این خود ترو است. این را ما میفهمیم پیش دیدیم. ولی نتیجه چی میشه؟ در اند اپراتور یک طرفش فالس شد، یک شرط غلط شد، یک شرط صحیح شد. نتیجه میشه فالس.
غلط میشه. چرا؟ اینجا ببینید در تروت تیبل وقتی که شرط اول غلط باشه و شرط دوم ترو باشه نتیجه میشه غلط فالس. با این شکل شما میتونین اند اپریتر استفاده کنین. قسمی که ما در دری و داریم یا در پشتو او داریم. به خاطر و یا او وقتی که ما در بین دو جمله بین دو استیتمنت استفاده میکنیم باید هر دویشان درست باشه تا که گپ ما درست شود. مثلا ایرا آمده در یک مثال کار میکنیم. اینجا ببینین دقیقاً همین مثال کار میکنیم ولی این مثال با استفاده از لاجیکال اند اپریتر ما میخوایم حل کنیم. سو وات I'll do یو نوی فایل اخلم او دلتا basic program structure لیکو hash include iostream using namespace std and then the main function. زه په داخل کې مثلا زه همددینه دا دواړه شرطونه راخلم. let's just say امی شرط ایج امپلیمنت میکنم. string variable گرفتیم به نام pass12 class و یک مسیج پرینت میکنه have you passed the 12 class yes or no. این قیمت از یوزر میگیره یا yes انتر میکنه یا no انتر میکنه. دوم ایرم از اینجا میگیریم باز یک وریبل دیگه را گرفتیم با نام مارکس و اینجا گفتیم یک مسیج enter your concours marks. این concours marks ها گرفته اینجا ذخیره میکنه. مثلا این پروگرام تا همین مرحله رن میکنه. ببینید میگه have you passed the 12 class من میگم yes. باز میگه have you enter your concours marks مثلا من انتر میکنم 80. گپ خلاص اینه قدر پروگرام تالی نوشته کردیم. پروگرام که زموږ څه دی یوازې یو ویریبل ده string type pass12 دلته یو میسج ده have you passed the 12 class yes no. دلته د موږ څخه یو ویلیو اخلي موږ یا yes ورکو یا no ورکو یا هر قیمت ورکو یو string قیمت دلته انټر کو. بیا یو انټیجر ویریبل ده مارکس کوم have you enter your concours marks میسج پرینټ کیږي بیا موږ نه نمبر اخلي واغه ځان سره ذخیره کوي. یعنی ما دې لپاره د شپږ سټیټمنټس لیکلي چې اول ما سره د دې ویریبل ویلیو راشي بیا ما سره دې ویریبل اوس د په بیس باندې زه ډیسیژن اخلم. حالا ما میخوایم ډیسیژن کی بگیریم است که یک آدم خوب یا گوش کنین بعدری میگم یک آدم 12 پاس باشه و یک آدم نمرش از 85 بالا باشه تا که او داخله را بگیره. خوب متوجه شوین. یک آدم 12 پاس باشه و را استفاده کردم نمرش از 85 بالا باشه یعنی به خاطر از اینکه او داخله بگیره باید هر دو گپی که ما گفتیم پیش درست شوند. باز چی میکنیم چه قسمی کاندیشنش جور میکنیم ببینیم if اگر قیمت اول past 12 دای ویریبل اگر قیمت مساوی با yes شد یعنی که آدم 12 پاس است و شرط دومی هم دارم and اینجا سمبل اند اپریتر استفاده میکنم. شرط دومی چیست که مارکس یا از آدم بزرگتر و یا مساوی با 85 باشه تا که داخل اف بیاید و در اینجا من نوشته میکنم سی اوت congrats your admission has passed داخل کامیاب شد به این شکل. حالی را ما میفهمیم که اف بنابر true یا false کار خود میکنه. اگر true شد داخل بادی میآید اگر false شد داخل بادی نمیآید. فرضاً اینجا من else پارتیش نوشته میکنم در else من نوشته میکنم سی out sorry your admission is rejected به این شکل اندل. حالی ببینین یک اف کاندیشن است و اینجا ما باید شرط داشته باشیم. اگر نتیجه شرط true میشه میآید داخل بادی و میگه congrats. اگر نتیجه شرط false میشه یعنی if false به دست میاره میاد در داخل else part و میگه sorry. این خود سمپل گپ اف است. آره در داخل لاجیکال اکسپرشن ما که اکسپرشن چطور جور کردیم تالی ما فقط در اف از یک شرط استفاده میکردیم. قسمی که گفتیم توسط لاجیکال اپریتر ما میتونیم ملتیپل کاندیشن ها را ملتیپل لاجیکال اکسپرشن ها را کمباین کنیم. قسمی که اینجا کمباین میکنیم دو تا شرط ها را اینجا کمباین کردیم و در آخر به مو یک نتیجه واحد میرسه. شرط اول چی است؟ اگر قیمت ویریبل پاس 12 مساوی با yes شد این ممکن yes true
ترو شوه ممکن فالس شوه، به خاطر که مربوط یوزر میشه که چی را انتر میکنه در وقت سین کردن، یس انتر میکنه یا نور انتر میکنه. اگر یس انتر کرد اینجا میاد یس مساوی میشه به یس، میگه ترو. اگر نور انتر کرد یا از بجای یس هر چیز دیگه انتر کرد این مساوی نمیشه و این میشه فالس. به این ترتیب طرف دستی راست ما یک وریبل از به نام مارکس و قیمت از زیرا یوزر اینجا سین میکنه، او ممکن هر چیز سین کنه. اگر قیمت از 85 کده بالا بود این کندیشن ترو میشه و اگر قیمت از 85 کده پایین بود این کندیشن فالس میشه. یعنی ممکن است که این طرف هم یا ترو شوه یا فالس شوه و ممکن است که این طرف هم یا ترو شوه یا فالس شوه. این اند اپراتور بنابر بولیان قیمت از اکسپرشن و بنابر بولیان قیمت از اکسپرشن یک قیمت واحد در آخر برای ما میکشه و او را بنابر چی میکشه؟ بنابر از این تروت تیبلش میکشه. اگر اکسپرشن اول ترو شد و اکسپرشن دوم هم ترو شد این میگه که ترو. اگر اول ترو شد دوم فالس شد این میگه فالس. اگر اول فالس شد دوم ترو شد بازم میگه فالس و اگر هر دو فالس شد بازم میگه فالس. یعنی حالت شما این سی حالت ببینین. آل اکسپرشن اول ما چیست؟ ما میگم 12 پاس باشه و نمره 85 بالا باشه تا که او داخله بگیره. حالا ببینین اگر 12 پاس شد ترو شد و نمرهش از 85 پایین شد فالس شد، ترو این فالس مساوی میشه با فالس، یعنی که مکمل ایوالویت میشه با فالس. با اف که فالس میرسه میای با الس پارتش و میگه ساری. اگر فرضاً اول ترو میشه و دوم هم ترو میشه، ترو این ترو در آخر مکمل چی میشه؟ ترو. با اف که ترو میرسه میای میگه کانگراتس. با این شکلی ترو تیبل شما ایوالویت کنین و ببینید. مثلا من رن میکنم برای هر 4 حالت. حالت اول have you passed the 12 class؟ میگم یس. نمرات کانکور از 85 بالا میتون فرضاً 90 میگه کانگراتس پاس شد. این حالت اول است. حالت اول چی است؟ که هم کندیشن اول ترو شد و هم کندیشن دوم. صحیح 12 پاس است و نمرهش از 85 بالاست. ترو این ترو نتیجه شد ترو و کانگراتس گفت. بجز از این در هر حالت دیگه فالس است. یعنی فرضاً کندیشن اول فالس میشه 12 پاس است نو، نمره 85 بالاست یس 90 است میگه ساری، به خاطر که کندیشن اول فالس شد ولی دوم ترو شد نتیجه چی شد؟ فالس. با می ترتیب فرضاً اگر کندیشن اول فالس ترو میشه یس ولی دوم فالس میشه نمره 85 پایین میشه 50 بازم میگه ساری. آره حالت چهارم اگر اردویشان فالس میشه مطلب هم 12 پاس نیست هم نمرهش از 85 پایین است بازم میگه ساری. قسمی که اینجا شما در تروت تیبل دیدین. تنها در یک وقت اند اپراتور برایتان ترو میگه وقتی که اردو اکسپرشنش ترو باشه. دیگه اول ترو دوم فالس هم فالس است، اول فالس دوم ترو هم فالس است و اگر اردو فالس بودن خب بیازوم فالس است. این را ما میگیم لاجیکال اند اپراتور. با می ترتیب یک اپراتور دیگه داریم که او را ما میگیم لاجیکال آر اپراتور. قسمی که شما اینجا دیده میتونین لاجیکال آر اپراتور. این را ما در پشتو دری یا میگیم. آر قسمی که معنا میشه با یا، همه قسم کارش هم یاست. یا یعنی چی؟ یعنی وقتی ما یا را استفاده میکنیم وقتی که میخوایم بین دو گپ یکیش هم صحیح باشه یا دو صحیح باشه ما او گپ درست میگیریم صحیح میگیریم. مثلا زویم چه کارخانگی راوڑی یا حاضری ورکی. صحیح؟ آلی ببینیم دو گپ ماندم. گپ اول کارخانگی یا حاضری تا که شما مساوی با کامیاب شوین. به خاطر از اینکه کامیاب شوین ما شرط چی ماندم؟ کارخانگی بیارین یا حاضری بتین. صحیح؟ یعنی اگر کارخانگی میارین این گپ درست میشه و حاضری نمیتین بازم من میگم که کامیاب. اگر کارخانگی نمیارین ولی حاضری میتین گفتم کارخانگی بیارین یا حاضری بیار بتین نه بازم کامیاب میشین. اگر هم یک نفر کارخانگی میاره هم حاضری میته بازم کامیاب میشه. تنها گپی ما چی وقت غلط میشه؟ او غلط میشه که یک نفر یکی هم نکنه، نه کارخانگی میاره و نه حاضری، باز میگم که آل ناکام. امی حالت ما در چی داریم؟ در اپراتور آر داریم قسمی که کار یار میکنه. اینجا شما ببینین تروت تیبلشه دو اکسپرشن می باشه نه همون قسمی که باین بود. گپ اول و گپ دوم، اکسپرشن اول اکسپرشن دو بعد بینش یا استفاده شده. اگر گپ اول درست میشه و گپ دوم هم درست میشه خب البته نتیجه هم درست میشه. قسمی گفتم کارخانگی بیارین یا
حاضری بتین. یک نفر هم کارخانگی میاره گپ اول درست، هم حاضری میته گپ دوم درست، نتیجه چیست؟ درست. آری اگر یک نفر گپ اول درست میکنه کارخانگی میاره ولی حاضری نمیته بازم درست است، بخاطر که ما گفتیم کارخانگی بیارین یا حاضری بتین. یکیش درست شد گپ اول درست شد، دوم غلط شد، خیر است، نتیجه درست میگیره. اگر گپ اول غلط میشه یک نفر کارخانگی نمیاره ولی او حاضری میته، کارخانگی نمیاره حاضری میته، بازم درست. تانا و تانا گپ ما در یک حالت غلط است که کارخانگی هم نمیاره حاضری هم نمیته، صحیح. باز این نتیجه فالس میکشه، یعنی که برعکس اند است. تقریبا اند در یک حالت ترو میکشید در سی حالت فالس میکشید، ای در یک حالت فالس میکشه در سی حالت ترو میکشه. حالتی که فالس میکشه وی که هر دو اکسپرشن فالس باشه دیگه. اگر اول فالس دوم ترو، اول ترو دوم فالس، یا هر دو ترو بودن در هر سی حالتی براتون ترو میکشه. and that is how we map it to the یا. مثلا اینجا ببینید گپ اول 14 میگه بزرگ از 15 است، این میگه ترو. ا اور یا ا بزرگ از 20 است، ا بزرگ از 20 است، that is false است، به خاطر که کود ازی فکر کنم 65 است و کود ازی 66 است، that is 65. alright آلی فالس شد. true یا false ما اینجا دیدیم نه که اول true باشه دوم false باشه، نتیجه چی میشه؟ true میشه. اینجا ببینین گپ اول 24 بزرگ از 35 است، غلط، گپ اول فالس شد. یا گپ دوم ا بزرگ از 20 است، ای هم غلط. وقتی که دو غلط بودن در نتیجه غلط میکشه دیگه، در هر حالت درست میکشه. that is the or operator. مثلا اینجا ببینین در می مثال ما یک کمی تغییر میارم. تغییری است که ما پیشتر گفتم نه ایک کندیشن که برای ما بود، کندیشن اول که ما داخله را میدادم چی گفته بودم؟ که یک نفر 12 پاس باشه و نمراتش از 85 بالا باشه. این پروگرام ببینین وقتی که و استفاده شده بود تنها در یک حالت ترو میکشید، وقتی که کندیشن اول ترو درست باشه و کندیشن دوم درست باشه میگه کانگراتس، دیگه در هر حالت دیگه میگه فالس. ولی ما میخوایم شرط خود تغییر بدم، از بجای اند ما اینجا آر استفاده میکنم. اینا ما پایپ یا بار سیمبل میگیم. خب از کجا میایه؟ بالای انتر یک بٹن است، پایینی بک اسپیس، شیفت بگیرین و بٹن بزنین بالای انتر، این سیمبل جور میشه، کسی که نمیتونه ایره جور کنه. صحیح؟ آلی ایره مبادل کردم با یا، کاری از این چنج شد. آلی چی معنا میده؟ ای ببینین یک نفر 12 پاس باشه یا یک نفر نمره 85 بالا باشه برزو داخله میتونم. یعنی اگر 12 پاس بود یا نمره 85 بالا بود، اگر هر دو گپ درست بود بازم داخله میگیره، اگر تنها 12 پاس بود بازم میگیره، اگر تنها نمره 85 بالا بود بازم میگیره. تنها در یک صورت تالی داخله نمیگیره که هم 12 پاس نباشه و هم نمره 85 بالا نباشه. ببینید رن میکنم میگه 12 پاس است، میگم یس، میگه نمره چند است؟ 90 است، 85 بالا شد، کانگراتس، داخله گرفت. حالت اول هر دو درست شدن. حالت دوم باز رن میکنم 12 پاس است، نه نمرهش از 85 بالاست، 95 است، بازم کانگراتس، در حالت دومی آدم کامیاب شد. یعنی 12 پاس نیست ولی کندیشن دوم درست است، نمرهش از 85 بالاست. حالت سوم 12 پاس است، خب این غلط شد، این را پس از سر رن میکنم به خاطر که باید درست یس نوشته کنم که مچ شود. 12 پاس است ولی نمرهش از 85 پایین است، 45 است، بازم کامیاب شد. در حالت سوم نه گپ اول درست است دوم غلط است، در هر سه حالتی کامیاب شد. وقتی که دو گپ درست بود، وقتی که اول غلط دوم درست بود، وقتی که دوم درست اول غلط بود، ولی تنها در یک حالتی غلط میگشه که هر دو حالت غلط باشه. مثلا 12 پاس است، نه نمرش 50، دو حالت میگه سواری که هر دو کندیشن فالس باشه. that is the logical or operator and this is the truth table. truth table شما ببینین این نهایت آسان است. شما این را مپ کنین با مو سیناریوی زندگی واقعیتان که شما یا را چطور استفاده میکنین شرط میمانین، و را چطور استفاده میکنین شرط میمانین و با می ترتیب. دیگه گپ که شما میتونین از یک کد زیاد شرط بانین، از دو کد زیاد شرط بانین، 3 4 5 بانین، این را ادامه بدین. ضرور نیست که تنها و تنها دو شرط باشه، 3 4 5 مانده میتونین. مثلا ما میگم که گپ اول یک آدم 12 پاس باشه یا نمرهش از 85 بالا باشه یا
آری دیگه را میمانم. فرضاً من میگم که فی پرداخت کرده باشه. فی is equal to yes. حالی من مجبوری یک وریبل سیومی را بگیرم string فی و اینجا انتر کنم cout have you paid the fee and then the answer should be in yes or no and then I'll just see in the fee. به این شکل یعنی بین ای ار سی حالی اگر یکم درست میشه یک گپم ترو میشه این نتیجه را میکشه ترو. وقتی فالس میکشه که ار سی گپ فالس باشه. حالی من 3 شرط کمباین کردم، شما 4 5 6 کده میتونه هر چقدر که بخواین ببینید. رن میکنم. من میگم ادمیشن است 12 پاس هستی نو نمره کانکور از 85 پایین یک چیز میتونم ولی فیس یس میکنم. چی میگه؟ کانگراتس. ببینید شرط اول غلط است، شرط دوم غلط است ولی شرط سوم سی است. در یا یک شرط هم که صحیح باشه نتیجه صحیح است. چی وقت حالی غلط میشه که هر 3 شرط حالی غلط باشه. با می شکل در اند شما میتونین ایرا پس مبادل کنین با اند و ایرا مبادل کنین با اند. حالی به خاطر از اینکه یک نفر داخله بگیره باید که هر 3 درست باشه در حالت و، در حالت او، در حالت اند. یعنی هم 12 پاس باشه و هم نمره 65 بالا باشه و هم فیس داخل کرده باشه. باز میگیم کانگراتس. به خاطر که در اند اگر یکی هم غلط باشه نتیجه را غلط میکشه. این در تنها اند در وقت درست میکشه که کل شرط ها باید درست باشن. ببینید رن میکنم. میگه 12 پاس یس، نمره از 85 بالا، فیس یس. اوپس سوری، یس اسپلش غلط نوشته کردم. سوال رن ایت اگین. 12 پاس یس، نمره از 85 بالا و فیس هم یس. ای چی میگه؟ کانگراتس. هر 3 شرط درست است. حالی بین این 3 شرط اگر یکیش هم غلط باشه یا 2 غلط باشه یا هر 3 غلط باشه جواب نو میکشه. ببینید 12 پاس یس، مارکس فرضاً از 85 بالا و فیس نو. میگه ساری. ممکن ای غلط می بود، ممکن ای غلط می، ممکن هر 3 غلط می بود. ای را ما میگیم لاجیکال اپریتورز. و دیگه قسمی که پیشتر گفتم این مربوط میشه بنابر سیناریوی ما که سیناریو ما چطور استفاده میکنیم. میتونیم آرم استفاده کنیم و اندم استفاده کنیم به شکل. حالی بخوانین و شما فهمیده میتونین. این چی وقت ترو میشه؟ وقتی که 12 پاس باشه و مارکش از 85 بالا باشه یا فیسش یس باشه. ببینید یعنی که اینجا اند استفاده شده، اینجا یا. ای وقتی ترو میگه وقتی که دو طرفش ترو باشه و باز مکملا ای وقتی ترو میگه وقتی که یک طرفش ترو باشه. یعنی که به خاطر پاس شدن، به خاطر داخله گرفتن 2 گپ باید شوه. یک 12 پاس باشه و همزمان نمرهش از 85 بالا باشه. اگر فیس ندارم خیر است. و یا فیس داشته باشه اگر بین از یکی ندارم خیر است. ببینید رن میکنم. میگه 12 پاس، میگم یس. نمرات کانکور فرضاً از 85 بالا، فیس نو. ای باید کانگراتس بگویه. به خاطر گفتم نی 12 پاس باشه و نمره 85 بالا باشه یا فیس داشته باشه. عالی 12 پاس است، نمره 85 بالاست. این طرفش ترو شد. برای یا یک طرف ترو که شود دیگهش فالس شد، نو بود، نی گپی نیست. ولی تنها اگر این طرفش ترو میکنم اون طرفش فالس میکنم. ببینید میگه 12 پاس، میگم نو، نمره 85 بالا فرضاً یس، فیس داده یس. چی میگه؟ کانگراتس. چرا؟ به خاطر که طرف دست از ایاره طرف دست چپش مکمل فال شد. این میگه نو، نو and yes is equal to no و no or yes is equal to yes. این میگه کانگراتس. حالی چی وقت فالس میگه؟ وقتی که هر دو طرف فالس باشه. یعنی بین ای باید فالس شوه یا 12 پاس نیست یا مارک 85 کم است و هم فیس نداده. یعنی همی فالس شوه همی فالس شوه بازی فالس میکشه. هدف مازی است که شما حالی مربوط سیناریو میشه که چه قسم اند این آره استفاده میکنین، میتونین استفاده کنین. دیگه یک لاجیکال اپریتر دیگه که مانده او عبارت از نات است که ما گفتیم در آخر میخوانیم. نات چی میکنه؟ نات نهایت آسان است. نات قسمی که معنایش نات است، نه یا نهی که ما میکنیم. ای ترو را فالس میکنه
و فالس ترو میکنه. that's it. اگر پیش روی ترو ما نات انداختیم قسمی یک اکسپرشن باشه و ما پیش رویش نات انداختیم فالس میکشه. اگر فالس بود پیش رویش نات انداختیم ترو میکشه. مثلا اگر ما بگویم احمد for example لایق ده، یک اکسپرشن است، احمد لایق ده، صحیح. اگر ما پیش رویش نات میمانم نده احمد لایق، یعنی چی شد؟ در کل این منفی کشید، نده احمد لایق، صحیح. اگر فرضاً ما جمله منفی را داشته باشم احمد لایق نده، این یک جمله منفی است، احمد لایق نیست. آره پیش روی از یک ما نات میمانم نده احمد لایق نده، یعنی که احمد لایق است، نیست احمد لایق نیست، یعنی این جمله نیست، این جمله غلط است. بازی چی است؟ درست است که احمد لایق شد. این کار نات است که پیش روی ترو اگر بانیم فالس میکنه، اگر پیش روی فالس بانیم ترو میکنه. مثلا ببینید ما اینجا یک شرط میمانم، اینجا نمرات بالا انتر میکنیم نه. خب یا ما اولا کامنت میکنم تا که کنفیوژن نباشه، کلیز یا را کامنت میکنم. تا چی را ماندیم؟ پاسینگ ریت. اینجا یک شرط میمانم، ما میگم if passed the 12th is equal to yes, then there should be a message cout passed. و اگر فالس میشه باز در else پارتش من نوشته میکنم cout failed به این شکل. آره ببینید رن میکنم میره سیمپل یک اف است. خب passed 12th اینجا ای تی کپیتال است. آلی را رن میکنم میگه پاست 12th، ما میگم یس، میگه پاست، صحیح نی؟ و اگر بازی را رن میکنم پاست 12th ما میگم نو، میگه فیلد. سیمپل اف کندیشن است. اگر این کندیشن ترو میشه میگه پاست، اگر فالس میشه میگه فیلد. ما میخوایم میره سرچپه کنم. سرچپه چطور؟ ما میگم اگر پاست نبود برزو پاست بگویه و اگر پاست بود برزو فیل بگویه. تنها در شروعش اینجا یک نات میمانم، اکسکلمیشن مارک میمانم. این نتیجه را اگر ترو میته ایو را فالس میکنه و یا اگر این نتیجه را فالس میته ایو را ترو میکنه. ببینین کار ما سرچپه میشه. alright این را باید در یک قوس بانم تا که اولا مکمل او داخل قوس حل شود، بعد از او هرچی نتیجه که گرفت ایو را سرچپه کنه. now I should run this. پیشتر برای یس مرا پاس میگفت نه، آلی برای یس مرا فیلد میگه. پیشتر برای نو مرا پاس میگفت فیل میگفت، آلی برای نو مرا پاس میگه. به خاطر کی چی میکنه؟ ترو را فالس میکنه و فالس را ترو میکنه. کار ما سرچپه شد. این را در اکثر قسم جایا ما استفاده کرده میتونیم. that is the logical not operator. اگر پیش روی ترو بانیم فالس میشه، اگر پیش روی فالس بانیم ترو میشه. that's it. And next and at last we have short circuit evaluation. Short circuit evaluation چی را میگیم؟ Evaluation of logical expression stops as soon as the value of expression is known. Example. ای یک لاین آف کود است، ای دوم لاین آف کود است. ای اردوی را که ما میگیم، ای را ما میگیم چی گفته بودیم؟ آر آپریتر نی؟ آر logical OR. و ای را ما گفته بودیم AND operator logical AND. ولی اگر فکرتان باشه ما براتان پیشتر گفتم که آر ما تنها با یک بارم گرفته میتونیم و AND ما تنها با یک کمپارزن سن هم گرفته میتونیم، برای جوره گرفتنش نیاز نمی باشه. صحیح؟ اگر جوره میگیریم قسم باز ای را ما میگیم شارت سرکت آر آپریتر. بازی آر ساده نیست، شارت سرکت آر. و اند اگر جوره میگیریم بازی را میگیم شارت سرکت اند. یعنی اند تنهایی کی است؟ ای است. this is end operator. that's it. و آر تنهایی کی است؟ ای است. this is or operator. وقتی که جوره میشه قسمی دوتا آر یا دوتا اند، از این باز جور میشه شارت سرکت اند و شارت سرکت آر آپریتر. فرقش زیاد برای ما معلوم نمیشه. مثلا بیاین اینجا در پروگرام اگر من را رن میکنم، ما پس میرم طرف پروگرامی ایرا. خب چی میکنیم که ایرا کامنت میکنیم و پایین لاجیکال آر و اند که استفاده کرده بودیم ایرا ان کامنت میکنیم تا که رن شود. اینجا
ما یک شرط پس میکنم، فقط هم یک شرط میمانم. صحیح است؟ حالا ببینین ایره رن میکنم، فیس میسی چیزایش هم کامنت میکنم، نمیخوایم داشته باشم. پروگرام پس به مو حالت اولی ساده بردم. Have you passed the 12th class؟ ما میگم yes. Marks 95. میگه congrats. یعنی اینجا شرط مانده که اگر یک نفر فارغ 12 باشه و نمرهش از 85 بالا باشه و نمرهش از 85 بالا باشه برزو کانگراتس بگویه، وگرنه برش ساری بگویه. اینجا ما از دوتا امپرزنت ساین استفاده کردیم. اگر این را ما یکی میکنم و رن میکنم ببینین بازم همین کاری ما میشه. میگم یس و نمرهش 90 بازم میگه کانگراتس. اگر اینجا ما دوتا اند استفاده میکردم و یا یک تا، کارش تفاوت نداره، فرق نمیکنه. صحیح است؟ ولی تنها فرقش در چی است؟ در ایوالویشن است. در ایوالویشن با چی معنی؟ اینجا ما براتون یک کمی توضیح میتم. وقتی که ما این قسم یک شرط داشته باشیم، مثلا اینجا ما دارم کندیشن اول and باز دارم کندیشن دوم and باز دارم کندیشن سوم. فرضاً این قسم سه کندیشن ها رو دارم و ما از and ساده استفاده کردیم. یک and چی میشه؟ اول کندیشن اول ایوالویت میشه. اگر ای فالس شد، صحیح، فرضاً اگر ای فالس شد، شرط اول فالس شد، باز اند شرط دوم میبینه. اگر ای ترو شد، باز اند شرط سوم میبینه ای فالس شد. حالا ببینین فالس این ترو چی میشه؟ فالس. باز اینجا فالس کشید نه و این طرف فالس است. باز فالس این فالس چی میشه؟ فالس. یعنی نتیجه اخیر از این چی میشه؟ فالس. ولی به خاطر فالس کشیدن شما ببینین هم شرط اول دیده میشه، هم شرط دوم، هم شرط سوم. بازی قسم شرط اول با دوم مقایسه میشه، دوم با سوم، تا که برای ما فالس بکشه. اگر یک تا اند استفاده میکنیم، اگر نورمال اند استفاده میکنیم، ولی فرقش ببینین. اگر ما همینجا در اکسپرشن از بجای یک کمپرزن ساین دو تا را استفاده میکنم، قسم گفتیم دو تا را باز ما میگیم شارت سرکت اند. کار اند تغییر نمیخوره، فقط اکزیکیوشنش تغییر میخوره. حالا اگر کندیشن اول فالس شد، فرضاً اگر کندیشن اول فالس میشه، اینجا ما گفتیم اگر کندیشن اول فالس میشه، این مستقیما نتیجه را فالس میکشه. پیش چی کرد؟ کندیشن دوم هم دید، سوم هم دید، باز مقایسه کرد، بعد از او فالس کشید. ولی اینجا وقتی که دو تا امپرزنت ساین باشه، این به هر چی زودی که میفهمه که نتیجه فالس میبراید، دیگه ایوالویشن نمیکنه. دیگه وقت پروسسور ما را نمیگیره که هم شرط دوم ببینه هم سوم بگیره، بعد از او برای ما فالس بکشه. نه، بزودترین فرصتی که فهمید که نتیجه اخیر فالس میبرای، مستقیما به نتیجه میره. چطور میفهمه که نتیجه اخیر فالس میبرای؟ از تروت تیبل اند میفهمه. در اند ما میفهمیم نه که اگر یکیش هم فالس شد، دیگه باقیشان خدا کنه کلشان ترو باشه، فالس باشه، بیا از اون نتیجه فالس میشه. یکی را میبینه که یک کندیشن فالس است، دوم باز در سر خدا به درد نمیکنه که شرط دوم بگیره و سوم ببینه تا که به نتیجه برسه. این خوبی شارت سرکت است. را شما بخوانین evaluation of a logical expression stops. It stops as soon as the value of the expression is known. بزودترین فرصت که این میفهمه که نتیجه را گرفته میتونه، نتیجه را میفهمه، با مو جایی فالس میشه، stop میشه ایوالویشن. پیش ایوالویت نمیکنه، مستقیما نتیجه را برای ما میکشه. مثلا اگر در اند اپریتر کندیشن اول ترو میشه اند دوم فالس میشه، این میفهمه که یکیش فالس برآمد، در و یا در اند که یکم فالس باشه نتیجه فالس میشه، بس یوم هیچ نمیره، مستقیما فالس میکشه. یعنی که as soon as it knows the result it automatically stops the evaluation. با می شکل آر هم است. در آر ما میفهمیم نه، فرضاً اگر ایج از با جای اند ما یک تا آر نوشت استفاده میکنیم. فرضاً اگر کندیشن اول میشه true و کندیشن دوم میشه false و کندیشن سوم میشه true، ای چطور حل میکنه؟ اگر آر ساده باشه true یا false ایرا true میکشه، باز true و true را true میکشه، نتیجه میشه true. ولی اگر
اینجا ما از شارت سرکت آر استفاده میکنیم، دیگه کارش هیچ تغییر نمیکنه، تنها در ایوالویشنش فرق است. در شارت سرکت آر چی میشه؟ این که اول میبینه کندیشن اول ترو برآمد، مستقیما نتیجه را ترو میکشه، به خاطر که در آر در حالت یا اگر یک شرط هم ترو باشه نتیجه بیا زود ترو میشه، خدا کنه باقی شرطا کلش ترو باشه کلش فالس، مهم نیست. این کار شارت سرکت اند و شارت سرکت آر است. یعنی که اند ما قسم استفاده کرده میتونیم، یکتایی و دوتایی هم استفاده کرده میتونیم. این نورمال اند است، این شارت سرکت اند است. آر هم به می ترتیب، یکتایی و دوتایی. این نورمال آر است، این شارت سرکت آر است. تنها فرقش در چی است که این شارت سرکت آپریتورها که هستن تایم پروسسور ما را کم میگیره، با زودترین فرصت نتیجه را میکشه، با زودترین فرصت که جواب میفهمه نتیجه را میکشه، بدون از اینکه معادله را تا آخر حل کنه. دیگه کدام تفاوتی نداره. That's it. آره میایم با هومورکتان. ما در لکچر پیش هومورک داده بودم نه که یک پروگرام نوشته کنین که از ایتان 3 عدد بگیره و بگویه که بین یو 3 عدد بزرگترین عدد کدامش بود. آلی دو لکچر رو حل نمیشد، ما گفتم که شما ترای کنین و این لکچر شما خودتان لاجیکال اپریتور و نستد اف باید پیدا کنین بفهمین برای پرکتیس، ولی آلی شما میتونین این پروگرام 100% حل کنین. با استفاده از لاجیکال اپریتور می حل میشه و با استفاده از نستد اف می حل میشه. So now do this and practice well. And that's it for this lecture, and we'll see in the next lecture inshallah.